دوستای عزیز و مهربونم، سحر هستم، راوی کانال داستان‌های عاشقانه با سحر. ممنون میشم با سابسکرایب کردن و به اشتراک گذاشتن ویدیوها به ما انرژی بدید. پوری جان دخترم، اگه حاضری شما هم با ما بیا. با تعجب گفتم کجا؟ ننه بی تفاوت گفت برو لباستو عوض کن و بیا. میخوام ببرنه سند و به نامت بزنن. سریع عوض کن بیا برو تا قبل از تاریکی خونه باشی. چشمی گفتم و سری رفتم یه بلوز دامن از بین لباسام در آوردم و پوشیدم و دنبال زبیده خانم و آقا حجت از خونه بیرون زدم. سوار ماشین که شدیم زبیده خانم گفت قراره یه زمین توی ده خودمون به نامت بشه. پول مهریه و شیربها رو هم یه جا دادم ننت. بابت همه اینا هم ازت امضا و اثر انگشت میگیرم که اگه پسرمو ول کنی همه رو ازت میگیرم. پس حواست باشه. من گرگ بارون خوردم. بخواید کلاه سرم بذارید و واسم زیر و رو بکشید جور دیگه ای رفتار میکنم. زیر لب اما طوری که بشنون گفتم دروغ گفتن و کلاه سر کسی گذاشتن کار ما نیست زبیده خانم. نگران نباشید. زبیده خانم نگاه تندی به هم انداخت. خوب منظور تنمو گرفته بود. آقا حجت میونه رو گرفت و گفت بسته خانم. پوری دیگه جزئی از خانواده ماست. انشاءالله یکی دو روز دیگه هم وسایلشو جمع میکنه و با ما میاد شهر. زبیده خانم ساکت شد و منم خیره شدم به جاده و به این فکر کردم که یعنی میتونم با اون پسر شیرین عقلشون عباس زندگی کنم یا نه. تو فکر و خیالاتم غرق بودم که رسیدیم به روستای خودشون. جلوی دره ساختمون از ماشین پیاده شدیم. بالای ساختمون نوشته شده بود خانه اصناف. چند تا مرد سمبالا اونجا بودن که در حضور همه یه قوار زمین 400 متری به نام من شد. زیر چند تا برگر و امضا و انگشت زدم و بعد از تموم شدن کارمون منو برگردوندن خونه و قرار شد 2 روز دیگه با هم بریم شهر. دلهره داشتم. زندگی جدید به دور از خانواده‌ام، اونم تو همچین شرایطی اصلاً چیزی نبود که من فکرشو می‌کردم. ننه وقتی فهمی زمینو به نامم زدن کمی خیالش راحت شد و گفت حتما باید پیگیر باشیم خونه شهرم به نامت بزنن. نباید شل بگیریم تا اونا هم از خدا خواسته بی خیال بشن. حواست باشه اگه حتی به زبیده خانم رود نشد بگی مدام به شوهرش بگی. انگار اون راحت‌تر راه میاد. سری تکون دادم و به اتاقی که تو را گوشش خوابیده بود پناه بردم. آخر هفته که شد وسایلمو جمع کرده بودم که یهو در خونه زده شد. در رو که باز کردم آقام پشت در بود. با چهره‌ای برافروخته و رگ گردن باد شده. ترسیده چند قدمی به عقب برداشتم که گفت ننت کجاست؟ بدون هیچ حرفی اشاره کردم که توی حیاط و کنار رفتم. آقام اومد داخل. وسایل جمع شده منو گوشه حیاط که دید با عصبانیت رو کرد به ننه و شروع کرد به دعوا کردن. این که نمیخواد منو بفرسته و میخواد نگه هم داره. این که چرا ننه سر خود تصمیم گرفته و منو میخواد بفرسته به اون زندگی. ننه اما اصلا کوتاه بیا نبود و میگفت قدرت، تو اگه نمیخواستی این دختر رو بهشون بدی همون موقع که من میگفتم یه کاسه زیر نیم کاسه اون زن مارصفتت هست باید یه کاری میکردی. نه الان که اسم این دختر سر زبون همه افتاده و جدا شدنش فقط به خودش آسیب میرسونه. میدونستم تموم درد ننه چیه. همش به خاطر اون اتفاقی بود که بین من و عباس افتاده بود. و ننه هم شرمش میشد هم وحشت داشت که با آقام بگه. ننه طبق معمول همیشه اونقدر گفت و دعوا کرد تا آقام بالاخره زبونش کوتاه شد و با اخم رفت یه گوشه نشست. اما کماکان حسابی عصبانی بود. نیم ساعتی به همون منوال گذشت و ننه هنوز غرغر میکرد که چرا آقام تو این مدت حواسش به من نبوده، که چرا اصلا نیومده بپرسه این خانواده چی کار کردن. آقام اما سکوت کرده بود و هیچی نمیگفت. دیگه مثل سابق نبود. قبلا جواب ننه رو همیشه میداد، اما بعد از محسن انگار آقام یه آدم دیگه شده بود. انگار دیگه حوصله هیچ چیزی رو نداشت. وقتی ننه خوب غرغر کرد و بالاخره سکوت کرد، آقام رو کرد به ننه. میخوام فروزانو طلاق بدم. بچه‌ها رو هم ازش میگیرم. خودشم میفرستم خونه ی آقاش. ننه حیرت زده به آقام نگاه کرد، جوری که انگار تو خواب این حرفو شنیده باشه. و بعد از مکث کوتاهی گفت چی گفتی آقا قدرت؟ میخوای چی کار کنی؟ آقام که از شدت عصبانیتش کمی کمتر شده بود بی‌حوصله گفت میخوام فروزانو طلاق بدم. کاریم به دروغش ندارم. هرچند زنی که به شوهر خودش دروغ بگه و کلاه سرش بذاره 1000 تا کار پنهونی دیگه هم انجام میده و اصلا قابل اعتماد نیست. اما طلاق دادنم به خاطر اون نیست. ننه با اینکه سعی میکرد خوشحال شدنشو پنهون کنه اما نمیتونست جلوی خندشو بگیره و با شوق گفت حق داری والا.
زنی که از روزی که پاشو تو زندگی ما گذاشته خیر و برکت از زندگیمون رفته. از زندگی فقط راه به راه بچه آوردنشو بلد بود. وگرنه محسن عین دسته یه گل سالم بود. از بیفکری ننه احمقش بود که این بلا سرش اومد. تازه اون به کنار. دخترتم بدبخت کرد. کلاهی گذاشت سرمون، اون سرش ناپیدا. دستی دستی دختر دسته گلتم بدبخت کرد. این حال و روزی که الان ما داریم همه زیر سر اون زنی که است. اگه اون دست به دست اون زن برادر از خدا بی خبرش نداده بود و اینطور واسط نقش بازی نکرده بود، تو هم خام نمی‌شدی دخترتو به اونا بدی. میدادیمش به رضا. مگه رضا چش بود؟ آقام که معلوم بود دیگه حوصله حرفای ننه رو نداره، با صدایی گرفته و به شدت آروم گفت: اینیو که الان میخوام بهتون بگم بین خودمون باشه. نمیخوام به گوش هر کسی برسه. محسن روزی که مریض شده بود و افتاده بود تو رخت خواب، صبحش سرشیر فاسد خورده بوده. بعدم افتاده بود به اسهال و استفراغ. فروزان مادر مرده وقتی فهمیده بچه سرشیر فاسد خورده که بچه نصف کاسه رو خورده بوده. یادته دیگه. محسن عاشق سرشیر بود. این زنم اونقدر به فکر فتنه کردن تو زندگی این دختر بوده که یادش رفته سرشیر فاسد رو بندازه دور. بعدم که بچه خورده و به اون حال روز افتاده نکرده به من بگه ببریمش شهر. به دروغ گفته تب کرده و مریضه. بهیاری هم که اومد بالا سرش گفت سرما خورده. نمیدونم چرا اون هیچی حالیش نبود. ننه با دهنی باز و بح زده گفت: حالا از کجا فهمیدی؟ خودش گفت. از عذاب وجدان خواب شب نداره. یه شب حالش خیلی بد بود. کابوس دیده بود. وقتی از خواب پرید همه رو واسم گفت. خودش به بچه جوشونده داده. یه مشداروی گیاهی داده بلکه بچه خوب بشه. اما هی بدتر می شده. فکر نمی کرده کار به اینجا کشیده بشه. به خاطر سهلنگاری اون زنی که بچه عین دست گلم پرپر شد. همش تقصیر من خاک بر سره. از بس بهش بها دادم. اونقدر بها دادم که تاوانش رو داغ جگرگوشم. اما نمیذارم علی و حسین زیر دستش بمونن. جفتشون رو ازش میگیرم. پوری که داره میره. تورانم 2 روز دیگه شوهر میکنه و میره. میمونیم من و تو. میخوام اگه تو راضی میشی بچه‌ها رو بیارم اینجا. علی که بزرگه. حسینم شیر مادر نمیخوره. صدقه سر فوت محسن فروزان دیگه به این بچه شیر نداد. واسه شیر خوش میخرم. خودت بزرگش کن. نه از خداش بود. عمری بود آرزوش این بود که فروزان از زندگی آقام حذف کنه. و حالا آقام میخواست با دستای خودش فروزان از زندگیش بیرون کنه. ننه که تا چند دقیقه پیش سر جنگ با آقام داشت و استراب رفتن من داشت دیوونش میکرد، چنان جون تازه‌ای گرفته بود که انگار هیچ غمی تو دنیا نداشت. پا شد و رفت نزدیک آقام. معلومه که بزرگشون میکنم. عین گل ازشون مراقبت میکنم. نمیذارم خاری به پاشون بره. شما قصه نخور آقا قدرت. این زنی که لیاقت زندگی که شما واسش ساخته بودی رو نداشت. آقام آهی کشید. فقط از یه چیزی میترسم. میترسم من طلاقش بدم و حجت بخواد مداخله کنه. میترسم این دختر رو اونجا تنها و غریب گیر بیارن و زندگیشو از این چیزی که هست جهنم تر کنن. ننه رو ترش کرد. نترس. اینا همچینم چشم دیدن همدیگر رو ندارن. انگار یادت رفته تا قبل از نامزدی پوری و دست به یکی کردنشون و این نقشه کشیدناشون، همین آقا حجت اصلا فروزان رو داخل آدم حساب نمی کرد. این زنی که هم در پی انتقام از من بود، واسه همینم دختر منو کرد گوشت قربونی. اینطوری هم واسه یه مدت خودشو جلوی برادرش شیرین کرد. وگرنه از وقتی من یادمه خواهر و برادراش بیزار بودن ازش. چون فروزان دختر زن آقاشون بود. حالا فکر کردی یه اونقدر عزیز میشه واسه شون که به خاطرش بخوام پوری رو عذاب بدن؟ اینا اونقدر خواهان پورین که زمین و ملک به نامش زدن. آقام کلافه سری تکون داد. به خود فروزانم گفتم پوری که بره و تورانم سر و سامون بگیره طلاقش میدم. اما تا موعد طلاق نمیخوام کسی خبردار شه. ننه چشم میگفت و با شوق رفت توی مطبخ و با یه سینی چای اومد بیرون. اما من دلم برای فروزان میسوخت. از دست دادن بچهش کم بود. حالا طلاق و برگشتم به خونه پدریم بهش اضافه شده بود. درسته فروزان به من بد کرده بود. خیلی هم بد کرده بود. زندگی و آیندم و سوزونده بود. آرزوهامو به باد داده بود. اما من دست خودم نبود. این دلرحمی بیش از حدی که داشتم همه جا کار دستم میداد. خود فروزان خواهر و برادر تنی نداشت. مادرش بعد از به دنیا آوردنش فوت شده بود و چند تا خواهر و برادر ناتنی داشت که به قولی خیلی هم چشم دیدن فروزان رو نداشتن. اصلا به خاطر همینم بود که تن به ازدواج با آقام داد. یادم ننه هم از روز اول واسه همین شک کرده بود به این وصلت. میگفت فروزان کی واسه خواهر برادراش عزیز شد
که برادرش بخواد دختر شوهر اونو عقد پسر مهندسش کنه. به نظر من آقام تو تصمیمی که گرفته بود مصمم بود، وگرنه محال ممکن بود حرفش رو پیش ننه بزنه. کلاً تو این چند سالی که فروزان زنش بود هرگز جلوی ننه حرفی بر علیه اون نمیزد. ننه اما دیگه انگار همه غم و غصه هاشو فراموش کرده بود و فقط به فکر خلاص شدن از فروزان بود. برعکس ساعتی قبل لبخند از روی لبش دور نمیشد و اصلا یادش رفته بود که دختر بزرگش آبستنه و نامزدش گم و گور شده و دختر کوچیکش هم داره میره شهر تا کنار شوهر شیرین عقلش زندگی جدیدش رو شروع کنه. زبیده خانم و آقا حجت که اومدن، آقام اونقدر باهاشون سرد برخورد کرد که باور نمی‌کردم. بعدم با اخمایی در هم منو سپرد بهشون و رو به آقا حجت گفت: حواستون باشه. هیچ وقت یادم نمیره چه کلاهی سرمون گذاشتین. اگرم میبینی رضا دادم به این کار فقط به خاطر تصمیمیه که دخترم و مادرش گرفتن. اونا اینطور صلاح دیدن و منم بهشون احترام گذاشتم. اما یادتون نره پوری امانت دست شما. فکر نکنید چون دخترمو بیارزش کردم و عین بی بزنم میفرستمش خونه شوهر دیگه دست شستم ازش. نه، هر وقت بتونم میام بهش سر میزنم. از گل نازکترم بهش بگید یا ذره‌ای احساس کنم که از اون زندگی ناراضیه، قید همه چیزو میزنم و میام دستشو میگیرم و برش میگردونم تو همین خونه. اما اگه خودش به اون زندگی رضا داشت و خواست ادامه بده، باید بعد از سال محسن و زمانی که این شلوغی‌ها یکم کمتر شد واسش یه مهمونی در خور بگیرید. مهمونی که در شأن دخترم باشه که دوست و فامیل و آشنا دیگه نتونن حرفی بزنن. از نظرم حرفای آقام یه مش حرف 100 من غاز بود. اون اگه واقعا نمیخواست من پا به اون زندگی بذارم و میخواست پشتم باشه و واسش اهمیت داشتم، هرگز به این ازدواج رضا نمیداد. اما آقام تو این مدت فقط سکوت پیشه کرده بود و روز آخر دم رفتن من اومده بود و با ننه دعوا رو انداخته بود که چرا میخوای بفرستیش. فقط همین. آقا حجت اما با زبون بازی گفت: چشم آقا قدرت، هرچی شما بگید. واسه آقا مجیدم یه کار خوب سراغ دارم. حتما بهش بگید بهم سر بزنه. انشالله دختر بزرگتونم میاد و شهرنشین میشه. شما هم کم کم جمع کنید و همراه خانم بچه‌ها بیاید شهر. چیه این ده؟ جای پیشرفت و بزرگ شدن نداره. آدم اینجا همیشه در حال درجا زدنه. بیاید شهر، انشالله منم کمک میکنم بهتون. نزدیک دختراتونم هستید. آقام بی‌حوصله سری تکون داد و چیزی نگفت. با دلی شکسته که یک کوه از غصه روش تلمبار شده بود خداحافظی کردم. تو بغل ننه اما اونقدر گریه کردم که حس کردم دارم کور میشم. اما با آقا موتوران خیلی سرد خداحافظی کردم و رفتم سوار ماشین شدم. داشتم به سمت سرنوشت جدیدی میرفتم. به سمت روزایی که نمیدونستم چی در انتظارمه. برای دیدن مردی که نمیدونستم قراره باهاش چه اتفاقاتی رو از سر بگذرونم. تو کل مسیر من اون پشت اشک میریختم و واسه بخت سیاه هم گریه میکردم. اما زبیده خانوم فقط از عباس میگفت، از عادتهای غذاییش، از وسایل و کارای مورد علاقش، از اینکه تحت هیچ شرایطی نباید کسی عباس رو ببینه. تو روشنایی روز حق بیرون اومدن از ساختمونو نداره. داروهاشو باید سر وقت بخوره و خیلی چیزای دیگه که درست هم گوش نمیدادم. از همون لحظه‌ای که گفت نمیخوام عباس تو روز روشن بیاد بیرون و کسی بفهمه من همچین پسری دارم، دیگه به حرفش گوش نکردم. به نظرم زبیده خانوم در عین حال که خیلی تلاش میکرد با دل عباس راه بیاد، به شدت در حق عباس کوتاهی میکرد. وگرنه از نظر من هیچ اشکالی نداشت عباس رو کسی ببینه. به هر حال تو اتفاقی که واسش افتاده بود خودش که تقصیری نداشت. اصلا مگه معلولیت ذهنی یا جسمی چه ایرادی داشت؟ اصلا درک نمی کردم که یه مادر چطور میتونه با فرزندش اینطور رفتار کنه. من که مادر نشده بودم، اما از نظرم حس مادری باید خیلی قوی تر از این چیزا می بود که به خاطر حفظ آبرو یا موقعیت اجتماعیت بچه تو از همه پنهون کنی. اونم بچه‌ای که تو سرنوشتش هیچ تقصیری نداشته. نزدیک نهار بود وقتی رسیدیم در خونه ی آقا حجت. تمام تنم کوفته بود و چشمم از شدت گریه برم کرده بود و به شدت خوابم می اومد. شب قبلش اونقدر فکر و خیال کرده بودم و تا صبح 10 بار رفته بودم مسترا که خواب به چشمم نیومده بود و تو ماشینم از دست نصیحت‌ها و توصیه‌های تمام نشدنی زبیده خانم و البته اشک ریختن خودم که تمومی نداشت نتونسته بودم چش رو هم بذارم. وارد ساختمون هستی که شدیم صدای گریه مردونه‌ای به گوشم رسید. زبیده خانم کلافه گفت، باز شروع کرد. ربابه عباس چرا گریه میکنه؟
رباب کلافه وارد سالن شد. سلام خانم، خوش اومدید. به خدا از صبح آسایش نداریم. از وقتی بیدار شده یه سره داره گریه میکنه و بهونه بیرونو میگیره. حقم داره خانم. 3 ماه از خونه بیرون نرفته. کاش شب که شد با ماشین ببریدش یه دوری بزنه. بلکه دست برداره از گریه های همیشگی سر صبحش. تو دلم زار زدم به حال و روزم. با خودم گفتم بفرما پوری. اینم ورودت به خونه دامادت. زبیده خانم کلافه رو کرد به من. پوری جون، برو بالا ببین میتونی ساکتش کنی. شاید بعد از اون همه بهونه‌گیری و سراغ تو گرفتن اگه ببینتت ساکت شه. زیر لب آشه‌ای گفتم و با قدمایی سست به سمت بالا رفتم. عباس وسط سالن نشسته بود و عین بچه‌ها پا به زمین میکوبید. جوونی با اون قد رعنا واقعا حیف بود. ای کاش اون اتفاق واسش نیافتاده بود. همونطور گریه میکرد و مینا هم کنارش نشسته بود و سعی میکرد آرومش کنه. اما حریفش نمیشد. با صدای بلندی سلام کردم. مینا با دیدن من نفس راحتی کشید و گفت سلام زن داداش، خوب شد اومدی. دیگه دارم دیوونه میشم از دستش. من میرم پایین. تو رو خدا یه طور ساکتش کن. کلافه به سمت عباس رفتم. آخه من نمیدونستم چطور ساکتش کنم. دست کردم و از تو کیفم چند تا تیله در آوردم و گرفتم جلوش. تیله های محسن بود. چشمش که بهشون افتاد گریه‌اش بند اومد و با ذوق گفت تیله است. واسه منه. یادگاری برادرم تیله های محسنم و جلوش گرفتم و لبخند محوی زدم. مال داداشم بوده. واسه تو. خندید و همه رو از دستم گرفت و گفت بعدن داداشت نیاد ازم بگیره. با غصه گفتم نمیاد. دیگه تو این دنیا نیست. فوت شده. چهرش در هم رفت و خیره شد به تیله ها. یا آن احساس کردم این محسنه که بزرگ شده و قد کشیده و کنارم نشسته. آروم نشستم کنارش. دستشو گرفتم و با محبت گفتم چرا گریه می کردی؟ دوباره بغض کرد. سری گفتم نزنی زیر گریه ها. ببین من تیله های داداشم و بهت دادم. با مظلومیت نگام کرد. از این خونه خسته شدم پوری. خونه قبلی گاهی می رفتم تو حیاط. توپ بازی می کردم. با دختر کارگر خونه گرگم به هوا بازی می کردم. اما از وقتی اومدیم اینجا حق ندارم از خونه برم بیرون. هر بارم دزدکی رفتم تهش تو زیر زمین حبس شدم. با این حرفش قلبم مچاله شد. اشک نشست به چشمم. دستشو نوازش کردم و بی فکر گفتم بیا من ببرم تو حیاط. اما باید قول بدی سر و صدا نکنی. باشه. یواشکی میریم اما زودم باید برگردیم. عین بچه‌ها ذوق کرد. دقیقاً عین محسن ما. راست میگی پوری. اما اگه مادرم بفهمه تنبیه هم میکنه ها. چشمامو رو هم فشار دادم و گفتم میگم کار من بوده تا منو تنبیه کنه. بود تا کسی نیومده. عین بچه‌ها ذوق زده از جا بلند شد. از پنجره نگاهی به بیرون انداخت و گفت من عاشق برفم. تو رو خدا زود بریم. میریم حیاط پشتی تا کسی ما رو نبینه. دستشو گرفتم و یواشکی از پله‌ها پایین رفتیم. عباسو با اون قد و قواره بلند که 2 برابر من بود کشیدم پشت سرم و خودم سرکی تو سالن کشیدم. وقتی دیدم کسی نیست اشاره‌ای به عباس کردم و هر دو به سرعت برق و باد به سمت در حیاط رفتیم. وارد حیاط که شدیم عباس عین یه زندونی که از زندون خلاص شده با دیدن نور کمجون آفتاب و برفایی که داشتن آب می شدن چشماش برقی زد و با شوق گفت بیا بریم حیاط پشتی یکم برفازی کنیم. برفای اونجا دیرتر آب میشه. طفلک از شدت ذوق روی پاهاش بند نبود. اما با اون حالش حواسش بود صداش بالا نره. وسط برفا دور خودش میچرخید و من با حسرت به دنیای پاک بچگانش نگاه میکردم و حس میکردم محسن جلو رو میستاده. نیم ساعتی که گذشت با شنیدن صدای پرخشمی از جا پریدم و به عقب برگشتم. دانیال بود. یا همون عباس قلابی. بدون اینکه به من نگاه کنه با قدمای بلندی به عباس نزدیک شد و بازوشو سفت گرفت و از لای دندونای کلید شدش غرید. با اجازه کی اومدی تو حیاط؟ هان؟ مگه نگفته بودم تو روشنی روز حق نداری بیای بیرون؟ همسایه ها ببیننت میدونی چی میشه؟ واسه چی حرف گوش نمیدی عباس؟ عباس این بچه ها لاورچیده بود و به خودش میلرزید و چشماش پر اشک بود. دلم واسش سوخت. سری نزدیک شدم و گفتم با من اومده. دستشو ول کنی دردش میاد. دانیال به سمتم برگشت و با خشم گفت تو عقل تو سرت هست؟ مگه حال روزشو نمیبینی؟ میخوای همه بفهمن ما یه برادر ناقص داریم و بریشمون بخندن؟ واسه چی سر خود آوردیش بیرون؟ با حرص گوشه کتشو گرفتم و سعی کردم بکشمش عقب. عقل تو سرم هست.
لااقل اونقدر عقل تو سرم هست که بفهمم عباس آدمه و شما حق نداری زندونیش کنید. تا امروز از ترس اینکه کسی زنش نشه مخفیش میکردید. حالا که دیگه با دوز و کلک به هدفتون رسیدید، پس دیگه واسه چی بهش فشار میارید؟ دانیال با یه حرکت ناگهانی کوبی تخت سینم و هلم داد عقب. کنترلمو از دست دادم و محکم زمین خوردم. عباس که این صحنه رو دید، حمله کرد سمت دانیال و چند تا مشت کوبی تو سینش. واسه چی زدیش؟ واسه چی پوری رو زدی؟ حق نداری بهش دست بزنی. برو داداش بد. ازت بدم میاد. برو، تو بدی. با چشمای خیس از اشک نگاش کردم. حقش نبود اینجوری باهاش رفتار کنه. دانیال عصبانی شد و سیلی محکمی نثار عباس کرد و گفت یالا گم شو برو تو زیر زمین. از نهارم خبری نیست. تا شب اونجا میمونی. خواست عباسو به سمت زیر زمین ببره که سریع از جا بلند شدم و مانعش شدم. ولش کن، وگرنه داد میزنم تا همه بفهمن عباس برادر بزرگ شماست. ولش کن. دانیال با خشم و عصبانیت عباس رو رها کرد و با تهدید رو به من گفت نه، انگار اینطور فایده نداره. من اول باید تکلیف توی خودسر رو مشخص کنم. یالا گمشی تو. مچ دست عباس رو گرفتم و وارد ساختمون شدیم. دانیالم پشت سرمون اومد داخل. عباس دعور چیده بود و سرشو پایین انداخته بود، جوری که انگار اون گناهی کرده، در حالی که عباس فقط داشت تو سکوت بازی میکرد. زبیده خانم با دیدن ما با حیرت از جا بلند شد. دانیال صداشو بالا برد و گفت بیا مامان خانم، بیا تحویل بگیر. رفتی واسش زن گرفتی سر به راه بشه؟ خبر داری عقل زنش از خودش کمتره؟ روز روشن این احمقو برداشته برده حیاط واسه برفازی. مگه 1000 بار نگفتم همه چیو واسه این دختره بگو؟ مگه نگفتم کسی نباید عباسو ببینه؟ چند ماه دیگه صبر کنید، من قرار خواستگاری و عقدمو با الهه بذارم. بعد هر غلطی میخواد بذار بکنه. به خدا به گوش الهه برسه من همچین برادری دارم، میره پشت سرشم نگاه نمیکنه. بذارید این عقد لعنتی سر بگیره، بعد هر غلطی میخواید بکنید. زبیده خانم نگاه بدی به من انداخت و گفت اون همه تو ماشین داشتم باهات حرف میزدم، اصلا گوش میکردی؟ مگه نگفتم عباس حق نداره تو روشنایی روز از خونه بره بیرون؟ یاسین تو گوش خر میخوندم. واسه چی بردیش تو حیاط؟ اصلا کی بردی که ما ندیدیم؟ سعی کردم جلوی گریه‌مو بگیرم و کمی خوددار باشم. دلش میخواست برفازی. دانیال پرید وسط حرفم و گفت دلش غلط کرده. بره برفازی تا در همسایه ببیننش و آبروی من بره. خونه الهه دیوار به دیوار اینجاست. به خدا شانس بیاری ندیده باشنش. وگرنه من میدونم و تو. اینو گفت و با عصبانیت به سمت یکی از اتاقای پایین رفت. عباس هم این پسر بچه‌های تخسی که تنبیه شده بودن یه گوشه کس کرده بود و منتظر عواقب کارش بود. زبیده خانم بیرحمانه گفت زیر زمین. امشب تو زیر زمین میخوابی. عباس مظلومانه چشم گفت. دلم براش آتیش گرفت. برا همینم خودم انداختم وسط و گفتم من بردمش زبیده خانم. اگه کسی قرار باشه تنبیه بشه اون منم، نه عباس. زبیده خانم سری به نشونه افسوس تکون داد و گفت برید بالا. میگم ربابه ناهارتون رو بیاره بالا. دور از چشم زبیده خانم چشمکی واسه عباس که داشت با نگرانی نگاه میکرد زدم. لبخند که به لبش اومد انگار دنیا رو به هم داده. با دیدن چشماش، اون نگاهش و حرکات و رفتارش عجیب یاد محسن میافتادم. حسی که نسبت بهش داشتم ابداً حس یه زن به شوهرش نبود. حسم درست شبیه به حسی بود که به محسن داشتم. رفتم بالا و به توصیه زبیده خانم عباس رو بردم تو اتاقش تا لباس عوض کنه. عباس بی توجه به منی که روبروش ایستاده بودم توی حرکت لباسشو از تنش کند. هینی کشیدم و سری پشتم و بهش کردم. عباس اما بی تفاوت مشغول پوشیدن لباسش شد. کمی بعد سر و کله ربابه پیدا شد. سینی غذا رو آورده بود. واسه من قرمه سبزی و واسه عباس کتلت. با تعجب گفتم عباس قرمه سبزی نمیخوره؟ نه خانم، دوست ندارن. سری تکون دادم و غذای عباس رو جلوش گذاشتم و گفتم قرمه سبزی خیلی خوشمزه است. چرا نمیخوری؟ شونه‌ای بالا انداخت و مشغول لقمه گرفتن شد. قاشقو پر کردم و گرفتم سمت دهنش. یکم بخور ببین چه خوشمزه است. عین بچه‌ها اونقدر نازشو کشیدم تا بالاخره دهن باز کرد و کمی از غذا خورد. لقمه رو که قور داد دوباره قاشقو پر کردم و بردم سمت دهنش. انگار بعدش نیومده بود. با خودم گفتم همینه پوری. راه اومدم با این مرد همینه که اونو عین بچه‌ها بدونی. نگاه به هیکل گندش اندازی و به این فکر کنی که عقلش قد یه بچه است.
اینجوری خیلی از سختی‌ها به چشمت آسون میاد و میتونی راحت‌تر با این زندگی کنار بیای. اول فکر میکردم من و عباس قرار عین باقی زن و شوهرها تو اتاق مشترک زندگی کنیم. حتی خیال میکردم قرار تخت 2 نفره بزرگ داشته باشیم. اما رباب خانوم اتاق کناری عباس رو نشونم داد و گفت وسایل تو اونجا گذاشتم. منم خوشحال از این موضوع دیدم عباس خوابش برده، یه ملحفه کشیدم روش و سرکی به اتاق خودم کشیدم. یه اتاق مرتب خیلی بزرگ، شاید حدوداً 20 متر، با یه تخت 1 نفره و یه کمد بزرگ و یه میز. ساک و صندوقچه‌مو گذاشتم یه گوشه و شروع کردم به خالی کردنشون. لباسا رو تو کمد چیدم و اندک وسایل آرایشی بهداشتیم رو روی میز آینه داری که بعدا فهمیدم میز آرایشه گذاشتم. سرم گرم مرتب کردن وسایلم بود که زبیده خانوم بدون در زدن وارد اتاق شد. حال روز منو که دید اخ می‌کرد و گفت خوب گوشاتو باز کن پوری. وقتی گفتم تو روشنایی روز رفتن تو حیاط ممنوعه، یعنی ممنوعه. ابداً نمیخوام کسی از همسایه‌ها عباسو ببینه. دانیال دلباخته یه دختر همسایمون شده. پدرش وکیله و مادرش پزشکه. دختر از خانواده اصل و نسب داریه. اگه بفهمه ما همچین پسری داریم، همه چی به هم میخوره. اینا رو میفهمی؟ یا میخوای سر لج و لجبازی با ما هر کاری دوست داشتی انجام بدی؟ با کینه نگاش کردم و گفتم پس لابد من بی کس و کار بودم که همچین بلایی سرم آوردید. زبیده خانم بی‌حوصله گفت گذشته ها گذشته. در موردش بحث کردیم و در نهایت تو به این نتیجه رسیدی که بهتر از عباس گیرت نمیاد. اگه میخوای زندگی آروم و بدون تنش داشته باشی، سعی کن به حرفای من گوش بدی. این بار رو ازتون میگذرم. اما بار دیگه ببینم برخلاف میل من کاری انجام دادید، شک نکن تنبیه سختی در انتظار جفتتونه. اینجا هم اتاق توئه. به اندازه کافی هم بزرگ هست. قرار نیست شبا با عباس توی اتاق باشی. اون شبا قرص خواب میخوره و خوابش سنگین میشه. خوشش هم نمیاد کسی کنارش بخوابه. اما تو طول روز هر زمانی که خواست بهت نزدیک بشه، چموش بازی در نمیاری. وگرنه کلامون تو هم میره. با این حرفش حالم خیلی بد شد. وقتی دید زخمای من حسابی در هم رفته، واسه اینکه دلمو به دست بیاره یهو گفت امتحانای آخر سالت مونده. من با حجت صحبت میکنم. یه مدرسه همین نزدیکی هست که میتونیم ثبت نامت کنیم تا امتحانای آخر سالو بدی. درس خوندن رو دوست داری؟ با شوق سر تکون دادم. زبیده خانوم از رو تخت بلند شد و گفت پس تو منو به چیزایی که میخوام میرسونی، منم تو رو به چیزایی که دوست داری. میتونی با خیال راحت بری مدرسه. کسی کاری به کارت نداره. اگه در کنارش خواستی گلدوزی، خیاطی چیزی هم یاد بگیری، اصلا مشکلی نیست. در مورد هزینه ها هم تو به هیچی نمیخواد فکر کنی و نگرانی هیچی نمیخواد باشی. در مورد خونه‌ای هم که قرار بود تو شهر به نامت بزنیمم، فکر نکن یادم رفته یا خواستم زیر حرفم بزنم. زبیده حرفش حرفه. لبخند به لب پسرم بیاری و رازیش کنی، دنیا رو به پات میریزم. اینا رو گفت و دیگه نموند و بعد از زدن حرفاش از اتاق بیرون رفت. با این حرفایی که زده بود یکم ته دلم گرم شده بود و با خودم گفتم همچینم بد نشد بوری. توی خونه عیونی زندگی میکنی. کلی ملک و املاکم به نامت شده. حالا یه شوهر شیرین عقلم داری که اصلا قرار نیست حتی باهاش توی اتاق باشی. خب چه اشکالی داره؟ خوبه این شوهر تو رام بند و آب بده و فلنگو ببنده. شاید عباس حرفای محبت آمیز بلد نبود، اما در کنارش نارو زدن و کلک زدن و هم بلد نبود. این حرفا رو میزدم تا خودم رو آروم کنم و قانع کنم بموندن تو این زندگی که بل اجبار و با دوز و کلک وارد شده بودم و ظاهراً هم راه فراری نداشتم. فردای اون روز همراه آقا حجت به مدرسه‌ای که همون نزدیکی بود رفتیم. پرونده‌مو از مدرسه گرفته بودم. نمره هم اونقدری خوب بود که مدیر مدرسه با کمی رشوه راضی شد من سر کلاسه درس آخر سال بشینم و در نهایت با بچه‌های اونجا امتحان بدم. کارمون که تو مدرسه تموم شد، آقا حجت گفت میخوای بریم یکم واسه مدرسه وسیله بخریم؟ لب گزیدم و گفتم همه چی دارم. چیزی نیاز نیست. با تحقیر نگاهی به لباسم انداخت. با این سر و بس که نمیخوای بری مدرسه. دیدی که همه فرم مخصوص تنشون بود. آدرس یه خیاطی رو دارم که سری لباسو واسط حاضر میکنه. از اونجا رفتیم یه خیاط خونه و اندازه هامو گرفت و گفت یه روز لباسو تحویل میده. بعدم برخلاف میلم آقا حجت کیف و کفش قهوه‌ای رنگی واسم خرید و چند تا دفتر نو و قشنگ که من اصلا مدلشو هرگز سوده ندیده بودم. بعدم ازم خواست اگه چیزی واسه اتاقم لازم دارم بگم. منم اونقدر بابت خریدایی که آقا حجت واسم کرده بود خوشحال بودم که بی فکر گفتم هیچی لازم ندارم. وقتی برگشتیم خونه موقع نهار بود.
اما دوباره صدای داد و فریاد عباس کل خونه رو گرفته بود. آقا حجت کلافه گفت نمیدونم چرا چند وقت اینطوری شده. برو بالا ببین باز چه مرگشه. از شنیدن حرفش تعجب کردم. فکر نمی‌کردم آقا حجتم همچین رفتاری با عباس داشته باشه. اما به اجبار بدون اینکه جوابشو بدم رفتم بالا. درست لحظه‌ای که رسیدم بالا دیدم که ربابه با سنگدلی دمپایی برداشته و محکم به سر و صورت عباس ضربه میزنه. برای لحظه‌ای حس کردم قلبم از حرکت ایستاد. خریدامو روی زمین انداختم و وحشت زده جلو دویدم. بازوی ربابه رو گرفتم و کشیدمش عقب و سرش جیغ کشیدم. چی کار میکنی؟ به چه حقی کتکش میزنی؟ ربابه با خشم برگشت سمتم. تو این کارا دخالت نکن دختر. یالا برو تو اتاقت. عصبانی و با حرص گفتم حق نداری کتکش بزنی. زبیده خانم کجاست؟ اینقدر عباسم میکرد که تهش بذاره توی سنگدل کتکش بزنی. عباس مظلومانه تو خودش جمع شده بود و حقیق میکرد. صدامو بالا بردم و آقا حجت رو صدا زدم. ربابه حق به جانب گفت صبر کنید آقا خودش بیاد تا بفهمی تو کاری که بهتون ربط نداره نباید دخالت کنید. کمی بعد سر و کله آقا حجت پیدا شد. نزدیک عباس شدم و سعی کردم آرومش کنم. تا چشمم به آقا حجت افتاد سری جلو رفتم. آقا حجت واقعا شما اجازه دادید این زن عباس رو کتک بزنه؟ به نظرتون این کار درسته؟ و با تأخیر نگاهی به ربابه که حس می‌کردم ازش بیزارم انداختم و ادامه دادم. کار درستیه کلفت خونه دست رو بچه‌تون بلند کنه؟ آقا حجت کلافه گفت آخه عباس گاهی غیر قابل کنترل میشه. فقط با این روش کمی آروم میگیره و دست از پرخاش برمی‌داره. بغض گلومو گرفت. چطور میتونستن در برابر عباس اینقدر بیرحم باشن؟ منی که تازه با اون دوز و کلک وارد اون خونه شده بودم و اون شب اولم عباس اون کارو با هم کرده بود. دلم واسش میسوخت. بعد اینایی که هم خونش بودن چطور اینقدر بیرحم بودن؟ با صدای خفه‌ای گفتم بعد از این کسی اجازه نداره دست روش بلند کنه. هر جور میخوای در مورد من فکر کنید. به خدا ببینم کسی اذیتش کرده منم میشم عین خودش. هر چی زد همونقدر از من میخوره. آقا حجت با تعجب نگام کرد. شاید باورش نمیشد دختر 14 ساله ریزه میزه‌ای که جلوش ایستاده به خود از پسرش جانبداری کنه. واسه اینکه قائل خط بشه رو به ربابه گفت قرصای آرام بخششو بیشتر کن. یه مدتی خیلی پرخاشگر شده. تو هم زیاد عباسو نمیشناسی دختر. ما سالهای زیادی باهاش سازش کردیم. اما واقعاً با سازش کردن بدتر میشه. گاهی لازمه تنبیه بدنی بشه تا حساب کار دستش بیاد. خیره شدم به عباس که زانوهاشو جمع کرده بود دور شکمشو، دستاشو دور پاهاش حلقه کرده بود و مظلومانه گریه میکرد. دلم براش آتیش میگرفت. چطور میتونستن اینقدر بیرحم باشن؟ اون عین محسن ما میموند. همونقدر مظلوم. برخلاف میلم با صدای خفه‌ای گفتم من نمیخوام برم مدرسه. فقط واسه امتحانا میرم. پیش عباس میمونم. در عوض هیچ کسی حق نداره باهاش تندی کنه یا بخواد دست روش بلند کنه. آقا حجت متعجب تر از قبل گفت دختر جون تو تازه اومدی. هنوز نمیدونی عباس گاهی چقدر غیر قابل کنترل میشه. روی خوش عباس رو دیدی خیال کردی همیشه همینه. با لجبازی گفتم هر چی که هست اگه منو آوردید که کنار عباس باشم شرطم اینه کسی حق نداره بهش دست بزنه یا بخواد باهاش برخورد بدی داشته باشه. وگرنه به بهای از دست دادن آبروم، از دست دادن تک تک چیزایی که به نامم زدید برمیگردم ده و بی خیال این زندگی و آبروم میشم. آقا حجت سری تکون داد و رو به ربابه گفت برو پایین. دیگه هم تا لازم نشده بالا نیا. ربابه که پایین رفت با دلسوزی به سمت عباس رفتم. دستمو به سمتش دراز کردم و گفتم بریم صورتتو بشورم. با هر ضربه محکمی به دستم زد. دستاش درشت و سنگین بود و همون ضربه ناگهانی اشک به چشمم آورد. آقا حجت خواست مداخله کنه که سری گفتم طوری نیست. چیزی بهش نگید. بعدم دوباره نزدیکش شدم. کنارش نشستم و با نوک انگشتم اشکشو پاک کردم. صورتتو بشوری بعد با هم نقاشی میکشیم. باشه؟ خیره شد بهم. مونده بودم ربابه چطور دلش میومد عباسو بزنه. اینقدر صورتش مظلوم بود که آدم نمیتونست چیزی بهش بگه. وقتی دید من با محبت باهاش رفتار میکنم لبخند معصومانه ای زد و گفت بهم آبرنگم میدی پوری؟ سری تکون دادم. هر چی بخوای بهت میدم به شرطی که به حرفم گوش بدی. کمکش کردم از جا بلند شه. جلوی چشمای متعجب آقا حجت بردمش تو سرویس و دست و صورتشو شستم. بعدم برگشتیم تو سالن. واسه این که بدونم ربابه چرا کتکش زده
همونطور که وسیله‌های نقاشی رو جلوش میذاشتم گفتم عباس چی کار کردی که رباب کتکت زد؟ لب ورچید و شونه‌ای بالا انداخت. دست زیر چونم زدم و گفتم من دوستتم. از این به بعد هر چی شد فقط به من بگو. باشه؟ هر کی اذیتت کرد به من بگو. با شیطنت درست این محسنمون گفت اگه بهت بگم تلافی کتکی که زده رو سرش در میاری؟ تندی گفتم اگه الکی کتکت زده باشه آره، چرا که نه؟ عباس آهی کشید. رو لباسای تمیز جیش کردم. چشمم از شدت تعجب گرد شد. زبونم بند اومده بود و باورم نمیشد عباس همچین کاری کرده باشه. عباس اما سرخوش خندید. حقش بود. اونم دفتر نقاشیمو پاره کرد. مونده بودم چی بگم اصلا. ترجیح دادم بی تفاوت باشم. عباسم دیگه دنبال یه حرفشو نگرفت. خودمم رفتم پایین و بی توجه به اخمای در همه ربابه غذای خودم و عباسو برداشتم. واقعا متوجه نمی شدم چطور زبیده خانم به ربابه به خدمتکار خونه اجازه میداد با عباس همچین رفتاری داشته باشه. زندگی جدید من توی اون خونه شروع شده بود. به خواست خودم قید مدرسه رو زدم تا بیشتر پیش عباس باشم. حس دلسوزی عمیقی که نسبت بهش داشتم واقعا دست خودم نبود. چهره و حرکاتش منو یاد محسن خدا بیامرز مینداخت و ناخودآگاه بیشتر بهش توجه میکردم. انگار یه جورایی داشتم نبود محسن و با عباس واسه خودم جبران میکردم. از فردای اون روز به محض بیدار شدن عباس هر دو میرفتیم تو سالن. عباس وسط نقاشیشو به پا میکرد و من مشغول دوره کردن کتابام میشدم تا بتونم برم امتحان بدم. تا موقع ناهارم هر جور میشد همونجا نگهش میداشتم. گاهی تیله بازی میکردیم، گاهی هم تو همون محوطه خونه قایم موشک بازی میکردیم. بعد از ناهار عباس چند ساعتی خوابش میبرد که همش تحت تاثیر دارو بود. آخه بعد از ناهار رباب یه مش قرص به خوردش میداد که عباس بعد از خوردنشون دیگه نمیتونست رو پاهاش بایسته و گاهی حتی رو زمین خشکم خوابش میبرد. اون موقع ها دقیق نمیدونستم اون قرصا واسه چیه. بعدها فهمیدم آرام بخشای قوی هستن که سالهای زیادیه عباس طبق نظر پزشکش اونا رو مصرف میکنه تا کمتر هیجانی بشه و به قول سیما با سر و صداهای مسخرش آبروشون رو نبره. تو همون مدت کوتاه فهمیده بودم برای درک کردن و سازش با عباس فقط کافی بود اونو عین یه بچه ببینی. تموم خرابکاریاش، حرفای ساده لوحانش و رفتاراشو اگه به پای بچگی میذاشتیم دیگه مشکلی وجود نداشت و زندگی کنار عباس خیلی راحت تر میشد. مشکل اصلی زبیده خانم و باقی اهل خونه این بود که بعد از سالها زندگی کردن کنار عباس نتونسته بودن اینو قبول کنن که عباس فقط قد و هیکلش رشد کرده اما از لحاظ مغزی تو همون بچگی مونده. هرچند همشون این حقیقت رو میدونستن اما قبول کردنش انگار نه. انگار هنوز امید داشتن یه شب عباس بخوابه و صبح یه عباس 27 ساله جدید از خوابی داره که این یه آدم عادیه و هیچ نقصی نداره. من از زمانی که خودم رو شناختم ارتباط گرفتنم با بچه‌های دور و برم خیلی عالی بود. حتی با بچه‌هایی که چندین سال ازم کوچیک‌تر بودن. مثلا همین محسن خودمون. من از وقتی یادم میاد باهاش رفیق بودم. انگار نه انگار که 8 سال ازش بزرگتر بودم. همیشه وقتی کنارش بودم میشدم یه بچه همسن خودشو باهاش بازی میکردم. اتفاقا ننه سر همین موضوعم همیشه با هم بحث داشت. میگفت چرا اینقدر بچگونه رفتار میکنی؟ اما من بچگونه رفتار نمیکردم. من بلد بودم چطور با بچه‌ها رفتار کنم. فقط همین. واسه همینم الان میتونستم عباسو اینطور درک کنم. وگرنه به قول دانیال یه دختر 14 ساله روستایی چه میفهمید از این چیزا؟ یادم یه بار که داشتم از روی کتابم مینوشتم عباس با دقت نگاهی بهم انداخت و گفت تو هم نقاشی میکشی پوران؟ لبخندی زدم و گفتم نه، من دارم مینویسم. نوشتم بلدی؟ نوچی کرد و دوباره سرشو گرم نقاشیش کرد. همونجا بود که فکری به سرم زد. اگه عباس میتونست اونقدر قشنگ نقاشی بکشه چرا نمیتونست بنویسه؟ به هر حال حتی اگه مغزش تو 6 سالگی مونده بودم میتونست نوشتن ساده رو لااقل یاد بگیره. منم که کل روز بیکار بودم و چون به بیکاری عادت نداشتم حوصله‌ام به شدت سر میرفت و سرم درد میکرد که کاری برای خودم بتراشم. از طرفی از همون بچگی خیلی دوست داشتم معلم بشم و به بچه‌ها چیزی یاد بدم و این علاقه اونقدر تو من شدید بود که حتی معلم‌ها هم متوجه شده بودن و گاهی که بچه‌های کلاس اول تو نوشتن حروف الفا به مشکل می‌خوردن منو میفرستادن تا با بچه‌ها کار کنم. واسه همینم بود
که یه هفته بعد از اومدنم به اون خونه تصمیم گرفتم خوندن و نوشتن رو در حد ابتدایی به عباس یاد بدم. اولین باری که تصمیمم رو عملی کردم صبح یه روز بهاری بود. بعد از خوردن صبحونه یکی از دفترها و مدادای جدیدی که آقا حجت واسم خریده بود و جلوی عباس گذاشتم و با شوق گفتم دوست داری نوشتن یاد بگیری؟ عباس شونه‌ای بالا انداخت. نه. کمی فکر کردم. با خودم گفتم فکر کن عباس محسن 6 سال است. کمی بهش نزدیک شدم و گفتم برات خوراکی که دوست داری میخرم و اصلا اگه به حرفم گوش بدی منم هر چی تو گفتی به حرفت گوش میدم. یهو چهرش بدجنس شد. هر چی بگم گوش میدی؟ بدون اینکه فکر کنم قراره چی بگه سر تکون دادم. عباس با شیء گفت و مدادو برداشت. منم سعی کردم تو قالب یه معلم مهربون حروف اولیه رو یادش بدم و در کمال تعجب متوجه شدم عباس نوشتن حروف و حتی یه سری از کلمات ساده رو بلده. اونجا بود که یه آن ترسیدم و با تعجب گفتم تو بلد بودی اینا رو؟ شونه‌ای بالا انداخت و گفت نمیدونم. بعدم بهونه نقاشی کشیدن رو گرفت و منم سعی کردم زیاد بهش سخت نگیرم. چند روزی از اون ماجرا گذشته بود و من سعی می‌کردم یواش یواش یه سری چیزای جدید یاد عباس بدم. البته که بابتش هم حسابی ازم باج می‌گرفت. از خوراکی‌های ممنوعه مورد علاقه‌اش تا گرفتن تمام تیله‌های یادگاری محسن. یادم اول هفته بود و داشتم تو آشپزخونه واسه خودم و عباس نهار می‌کشیدم که آقا حجت وارد آشپزخونه شد و اشاره‌ای به من کرد. بیا بشین اینجا دخترم. سینی رو کنار گذاشتم و روبروش نشستم. چند روز پیشا شوهر خواهرت واسه کار اومده بود پیشم. نظر منو بخوای بی تعارف بگم از نظر من این مرد به درد کار من نمیخوره. توی یه نگاه میشد فهمید که از زیر کار در رو و حق به جانبه. اول خواستم دست رد به سینش بزنم. اما خواهرتم همراش بود. دلم به حال اون سوخت و گفتم بیا تو بخش انبار وایسه کمک کنه تا ببینم چی میشه. نگران گفتم تورانم همراهش بود. چطور آقام اجازه داده توران باهاش بیاد؟ درست نفهمیدم. اما انگار یه مراسم مختصر گرفتن و این دو جوونو دست به دست هم دادن. با غصه گفتم بدون من. حرف اصلی من اینه که من به شوهر خواهرت کار دادم. کارش هم سبکه. یه جورایی نگهبان انباره. البته انبار بازم نگهبان داره. اما امروز صبح خواهرت اومد پیشم. آدرس اینجا رو میخواست تا بهت سر بزنه. منم راستش زیاد از شوهرش خوشم نیومد. واسه همین گفتم اول از خودت بپرسم اگه دوست داری باهاش رفت و آمد کنی بهش آدرس بده. کمی فکر کردم. توران هیچ و خواهر نبود. چه تو بچگی که همیشه تو سر و کله هم میزدیم، چه بعدها که بزرگتر شدیم و اون همیشه تلاش میکرد برتری خودشو نسبت به من نشون بده. اما با خودم گفتم گناه داره. تو شهر غریبه و تک و تنهاست. تازه آبستنم هست. با آقا حجت گفتم اگه میشه آدرسمو بهش بده. عصر همون روز بود که سر و کله توران پیدا شد. از دم در حیاط با تعجب نگاهی به اطراف انداخت و گفت وای خوش به حالت پوری. چه خونه زندگی دارن؟ تو هم همینجا باهاشون زندگی میکنی؟ خونه رو به نامت زدن؟ رفتارشون چطوریه؟ این پسر شوهرت زیاد ازت همخوابی میخواد؟ سرخ و سفید شدم و لبخند زورکی زدم. حالا تو برس بعد شروع کن به سوال جواب کردن توران. در واقع از روز اولی که اومده بودم اونجا تا همون روز عباس هیچ تمایلی به این موضوع نشون نداده بود. منم که اصلا تمایلی نداشتم و از خودم بود که اصلا سراغم نیاد. تجربه اولم اونقدر وحشتناک بود که هنوز شبا کابوسشو میدیدم. اما خب صلاح نمیدونستم حرفی به توران بزنم. توران هیچ وقت خیرخواه من نبود که بتونم روش حساب کنم. تعارفش کردم بیاد بالا. توران مدام به در و دیوار نگاه میکرد و آه میکشید. وقتی رفتیم بالا عباس هنوز خواب بود. روی مبل راحتی نشست و همونطور که به اطراف نگاه میکرد با حسرت گفت خوش به حالت. من کجا زندگی میکنم؟ تو کجا زندگی میکنی؟ مجیدی اتاق توی زیر زمین اجاره کرده که قد کف دسته. نه پنجره داره نه نورگیر. آقا هم سر لجه این که فهمید آبستنم هیچی جهیزیه به هم نداد. هرچی تو شانس آوردی من بد شانسی آوردم. واسه خاطر فوت محسن حتی یه مراسمم واسم نگرفتن. یه شب ننه آقای مجید اومدن عین بیوه زنا دستمو گرفتن و بردن خونشون. تازه مجید چشم دیدنم هم نداشت. فقط از وقتی فهمی صدقه سر من میتونه پیش آقا حجت کار کنه یکم بهتر شد. میگم پوری تو که خدا رو شکر وضعت خوبه. خونه زندگی داری که شاه نداره. بیا یکم به من کمک کن.
تا یه پولی بدم دست مجید بتونیم یه خونه در بست اجاره کنیم. اصلا چی شد اون خونه‌ای که قرار شد تو شهر بخرن و به نامت بزنن؟ خب اونو بده به ما بشینیم توش. در حالی که حسابی از حرفای توران حالم بس شده بود گفتم هنوز خبری از خونه نشده که. توران از در دوستی وارد شد. چطور خبری نشده؟ اینقدر باهاشون راه اومدی. هرچی گفتن گفتی چشم. حقته. الانم بهشون فشار بیار. 2 روز دیگه یادشون میره چه قول و قراری گذاشتن. هرچی نباشه تو داری با پسرش این عقلشون سر میکنی. دار و ندارشون هم به نامت بزنن بازم کمه. توران اونقدر گفت تا بالاخره منو راضی کرد تا با آقا حجت حرف بزنم. میگفت میخواستن روز اول قول ندن. حالا که قول دادم باید بهش عمل کنن. بعدم کمی بهم نزدیک شد و گفت من و تو خواهریم پوری. گوشت همو بخوریم استخونه همو دور نمیندازیم. حالا تو گذشته یه وقتایی با هم سر جنگ داشتیم که اونم بین 2 تا خواهر عادیه. ولی الان باید پشت هم باشیم. هم مجید باید حساب کار دستش بیاد که اگه از گل نازکتر به من بگه کار و زندگی و خونش رو از دست میده. همین قوم باید بدونن من همه جوره پشت تو و اجازه نمیدم ازت سوء استفاده کنن. بالاخره هرچی نباشه خواهر بزرگترتم. تو هم هر مشکلی داشتی به من بگو. نمیدونم چرا خام حرفاش شدم و دلم یهو گرم شد به بودنش. و با خودم گفتم من که تو این شهر کسی رو جز توران ندارم. به قول توران ما تهش خواهر بودیم. تو سر و کله هم میزدیم. اما در نهایت راضی به حال بد هم نبودیم. توران دست کرده از تو کیفش ورق قرصی در آورد و یواشکی گذاشت کف دستم و گفت قایمش کن. با تعجب گفتم این چیه؟ توران لب گزید و گفت اینو واسط خریدم تا این من گرفتار نشی. تو هنوز بچه‌ای پوری. سنی نداری. این پسر هم که شرایطش معلوم نمیکنه. ننه ماجرای اون بلایی که سرت آوردن و واسم تعریف کرده. انشالله که حامله نشده باشی. اما از این به بعد از این قرص بخور تا یه وقت کار دستت نده. بذار 2-3 سال بگذره ببین اصلا میتونی با این زندگی کنار بیای. بعد به فکر بچه بیفت. من که درست این آقا عباس شما رو ندیدم. اما اگه جوری باشه که تو گفتی اصلا ببین از این مرد واسه تو شوهر در میاد. فردا روز میتونی دستش رو بگیری و ببریش تو خیابون. میتونی تو یه مهمونی بیاریش و بگی این شوهر منه. اصلا میتونی ازش بچه دار بشی. 4 روز دیگه از مدرسه بابای بچه‌تو خواستن چی؟ میتونی عباسو با خودت ببری. درسته افتادی تو پول و به ظاهر خوشبختی. اما همه اینا واسه 1-2 سال اوله. وقتی محبت نباشه تو هم زده میشی از این زندگی. نمیشه که آدم یه مرد شیرین عقلو به عنوان شوهرش قبول کنه. میشه؟ پس این قرصو بگیر و نذار کسی بفهمه. مخصوصا مادر شوهر مارصفتت. با خجالت قرصو تو مشتم گرفتم. من اصلا به بچه و بچه دار شدن فکر نکرده بودم. اصلا به حرفایی که توران از آینده میگفت حتی یه لحظه هم فکر نکرده بودم. درسته فکرم حسابی مشغول شده بود. ولی حرفاش درست بود. من شاید از سر احساسات بچگونه عباسو دوست داشتم. از اینکه منو یاد محسن مینداخت. اما یا میتونستم روش به عنوان شوهر حساب باز کنم؟ توران لم داد روی مبل و همونطور که با دست خودشو باد میزد گفت همش تنم گر میگیره. انگار دارم تو آتیش میسوزم. میره واسم یه لیوان شربت بیاری؟ سری تکون دادم و با افکاری پریشون از جا بلند شدم. وقتی مطمئن شدم عباس خوابه رفتم پایین تا یه لیوان شربت برای توران بیارم. وقتی برگشتم بالا اما توران تو سالن نبود. کنجکاو نگاهی به اطراف انداختم. از یکی از اتاقا سر و صدا به گوشم میرسید. در واقع از اتاقای بالا که یکیش مال من و 2 تاش برای عباس بود، 2 تا اتاق دیگه هم بودن که یکیش ته راهرو بود و اتاق زبیده خانم و آقا حجت بود. و از تو حیاط یه پله اختصاصی به تراس اتاق میخورد که اینطور واسه رفت و آمد کاری هم به ما نداشتن. یه اتاق دیگه هم کنار اتاقشون بود که قبلا اتاق امید بود و با اومدن من امید رفته بود اتاق طبقه پایین. صدا از اتاق زبیده خانم میومد. جایی که تا اون روز من پامو توش نذاشته بودم. یواشکی نزدیک شدم. اما تا خواستم در اتاقو باز کنم در باز شد و چشمم به صورت توران افتاد. منو که دید دست باچه خندید و لیوان شربتو از دستم گرفت و یه نفس سر کشید و گفت میخواستم برم تو تراس هوا بخورم. از حیاط دیده بودم این اتاق تراس داره. با شک و تردید نگاش کردم و گفتم سالنم تراس داره. دم دسته رو بزرگترم هست. توران دست جلوی دهنش گذاشت و اوق زد و اشاره کرد که سرویس کجاست. با اشاره دست در سرویس رو نشونش دادم. توران که وارد شد در اتاقو باز کردم و سرکی به داخل کشیدم. همه چیز به ظاهر مرتب بود. توران با صورتی برافروخته روی مبل نشست و گفت
وای این روزا اصلا حالم خوب نیست. مجیدم درکم نمیکنه و مدام سرم غر میزنه. تو اون اتاق کوچیکم نفسم میگیره. یوم تو خونه ای زندگی کردم که حیاط به اون بزرگی داشت. اما حالا انگار تو قفسم. حس بدی نسبت به رفتنش تو اتاق زبیده خانم داشتم. اما میدونستم حرفی بزنم توران چنان بلوایی به پا میکنه که آبرو و حیثیت واسمون نمونه. عین ننه بددهن بود و واسه دعوا کردن 6 متر زبون داشت. واسه همین بیخیالش شدم و گفتم راستی چه خبر است فروزان؟ آقا بالاخره طلاقش داد؟ توران نیشخندی زد. آره، بالاخره سایه نستش از سر زندگیمون کم شد. هرچند واسه تو یکی که بد نشد. تو که رفتی 2 روز بعدش آقا با پسرا اومد خونه. بس که شد فروزان با حالی خراب اومد دم در. گریه میکرد و التماس میکرد لااقل بچه شیرخواره رو بهش بدن. اما هرچی فروزان گریه کرد و خودشو زد و تهدید کرد که خودشو از بین میبره، به گوش آقا نرفت که نرفت. تهش هم ننه خودشو انداخت وسط و فروزانو کشون از خونه انداخت بیرون و گفت دیگه پاتو تو خونه من نذار. جوری که من فهمیدم فروزان باورش نمیشده که آقا بخواد طلاقش بده. اما انگار بعد جور دل آقا ازش سیاه شده بود که اینجوری سرش تلافی کرد. بعد از اون ماجرا هم تهدید کرده که به داداشش میگه طلاق پوری رو بگیره. ننه هم گفت اتفاقا ما هم دنبال طلاق بی درد سر پوریم. اگه داداشت آدم حسابت کرد و حرفتو گوش کرد چه بهتر. ما هم به خواسته قلبیمون میرسیم. آهی کشیدم و گفتم گناه داره. محسن که فوت شد دلش به این 2 بچه خوش بود. اون بیچاره که تقصیری نداشته. از کجا میدونسته سرشیر فاسده و محسنم ازش میخوره و همچین بلایی سرش میاد. توران رو ترش کرد. یعنی خاک بر سرت پوری. این همه تو این سالا بلا سر ما آورده. بعدم که اینطور واسه ازدواج تو کلاه سرمون گذاشته. بعد تو دلت واسش میسوزه. الحق که ساده و احمقی. اینو گفت و از جا بلند شد. و کیفشو زد زیر بغلش و رفت رو سریشو جلوی آینه مرتب کنه که یه دفعه کیف از زیر بغلش افتاد و چون نصف زیپش باز بود یه سری از وسایلش ریخت بیرون. خم شدم تا کیفشو مرتب کنم که سری منو کنار زد و سری وسایلشو ریخت توش و درشو بست. اما نمیدونم چرا حس کردم یه تیکه طلا تو وسایلش دیدم. ولی تورانمون نداد و همه رو جمع کرد و تندی صورتمو بوسید و گفت من دیگه برم که مجید صداش در میاد. تو هم یادت نره ها. حتما بگو خونه رو به نامت بزنن. به خدا منم خلاص میشم از این دربدری و زندگی توی قوطی کبریت. باشه گفتم و تا دم در همراهیش کردم. توران مدام میگفت اینا باید تو رو بذارن رو سرشون و حلوا حلوات کنن. کدوم دختری با شرایط تو راضی میشد بیا زن پسر شیرین عقلشون بشه. تازه تا عمرداری از این پسره واسط شوهر در نمیاد. لااقل یه چیزی ازشون بکن که فردا روز دلت به حال جوونی تباه شدت نسوزه. منم خب سن و سالم کم بود و کلنم خیلی زود تحت تاثیر حرف قرار میگرفتم. واسه همین هرچی توران میگفت و قبول میکردم. بعد از رفتنش تازه عباس از خواب بیدار شده بود. حرفای توران اما بد جور و مسر گذاشته بود. مدام به عباس نگاه میکردم و با خودم میگفتم یعنی تو میتونی عمری با این مرد زندگی کنی؟ یعنی میتونی اونو به عنوان شوهر قبول کنی؟ اصلا تو چه حرف مشترکی باهاش داری؟ وقتی سنش رفت بالا و گرفتاریاش بیشتر شد چطور میتونی جمع و جورش کنی؟ اگه یه وقت تنها شدی چی؟ بدون حمایت خانواده‌اش مگه میتونی از پسش بر بیای؟ تمام این فکرها باعث شد اون روز زیاد عباسو تحویل نگیرم. حس حقارت داشتم. احساس میکردم در حقم بی‌انصافی شده که به جای بودن کنار یه مرد عاشق بیشه دارم کنار یه مرد شیرین عقل زندگی میکنم. که البته اشتباه هم فکر نمیکردم. یادم اون شب حتی حاضر نشدم شاممو کنار عباس بخورم. رفتم پایین و شام عباسو سوا کردم. و دادم رو بابه ببره و خودم هم رفتم سر میز. با خودم گفتم بس هرچی نشستی پای عباسو شدی قد یه بچه 6 ساله تا بتونی همبازیش بشی. وقتی خانواده‌شون رو نمیخوان تو چرا باید دلت به حالش بسوزه؟ سر میز شام چشمم به دانیال افتاد. به مردی که روزی فکر میکردم قرار نامزدم بشه و زندگی عاشقانه ای رو کنارش شروع کنم. با خودم گفتم کاش اصلا از اول زن رضا شده بودم. به هر حال به قول ننه رضا پسرمون بود. از خون خودم بود. هرچی که بود زندگیم با رضا از وضعی که اون لحظه داشتم خیلی بهتر بود. دانیال خونه سوا داشت و مجردی زندگی میکرد. همون خونه‌ای که به من گفته بودن جهازش کامله و قراره بری توش زندگی کنی. اما خب اغلب شبا واسه شام می اومد خونه پدرش. موقع خوردن شام دانیال گلوی صاف کرد و گفت
قرار خواستگاری رو گذاشتم واسه جمعه. الهه اصرار داره زودتر این مراسم ما رو برگزار کنی. میگه یه خواستگار خیلی سمج داره که آقاش هم پشتشه. زبیده خانم با غرور گفت خیلی هم دلش بخواد زن پسر مهندس و تحصیل کرده ی من بشه. دانیال بی‌حوصله گفت خواستگار خودش هم دکتره. طرف خیلی کله گنده است. من فقط شانس اینو دارم که الهه دوستم داره. وگرنه محال بود تقوی دختر به من بده. بعدم نگاه بدی به من انداخت و گفت مخصوصا که صدقه سر بعضیا کم مونده اهل محل بفهمم من یه برادر عقب افتاده دارم. با تو هم دختر. خوب گوش کن. من خیلی وقت این دختر رو میخوام. اگه با حماقت تو از دستش بدم کاری میکنم مرغای آسمون به حالت گریه کنن. پس تا زمانی که خطبه عقد ما جاری نشده نمیخوام کسی عباسو ببینه. اصلا نمیخوام کسی بفهمه من همچین برادری دارم. محروم نمیشه تو صورت الهه نگاه کنم و بگم برادرم شیرین عقل و عقب مونده است. با حرص نگاش کردم. چطور میتونست اینقدر بیرحم و خودخواه باشه؟ و درباره عباس که آزارش به یه مورچه هم نمیرسید اینجور حرف بزنه. زبیده خانم تشری به دانیال زد و بعدم رو به من گفت حواستو جمع کن پوری. فعلا که از خونه بیرون نمیری. اگه هم رفتی و کسی جلوتو گرفت و سوال جوابت کرد میگه بچه خواهر منی و اومدی یه مدت اینجا پیش دخترا باشی. عباسو تحت هیچ شرایطی از ساختمون بیرون نمیبری. این بار بحث زندگی و آینده دانیال وسطه. هرگز سر این موضوع گذشتی ندارم پوری. متوجه شدی؟ سری به نشونه بله تکون دادم و پشیمون از این که به جمعشون اومده بودم غذامو نصف رها کردم و برگشتم بالا. حرصم گرفته بود. از دانیالی که با نامردی منو گول زده بود و پامو به همچین زندگی باز کرده بود و حالا خودش خوش و خرم میخواست بره دنبال زندگیش. داشتم با خودم فکر میکردم که شاید رگ کینه تو زیم گل کنه و بخوام به اون دختری که قرار بود زنش بشه بگم که دانیال برادری این عباس داره. باقی شب و مدام تو ذهنم نقشه میکشیدم چطور دانیالو به سزای کارش برسونم تا بفهمه منم یه دختر بودم عین الهه‌ای که میگفت و اون حق نداشت تو این بازی کثیف هم دست خانواده‌اش بشه و منو بازی بده. نمیدونم. شایدم داشتم حسادت میکردم به زندگی دختری که دانیال میخواستش. هرچی که بود تصمیم نداشتم سر این ماجرا کوتاه بیام. بی‌حوصله کنار عباس نشسته بودم و داشتم به ماشین بازیش نگاه میکردم و به این فکر میکردم که این زندگی قراره تا کی اینجوری پیش بره. هنوز هیچی نشده. حس پوچی داشتم. پس چطور قرار بود سالهای سال اونجا بمونم؟ خیلی زودتر از اون چیزی که روزای اول فکر میکردم پشیمون و دلزده شده بودم. جلوی آقا حجت رو گرفتم تا در مورد خونه بهش بگم. دروغ چرا؟ اولش روم نمیشد. اما با یادآوری حرفای توران با خودم گفتم اینا کی رو پیدا میکردن ساده تر و احمق تر از من. باید خدا رو شکر کنن که من موندم تو این زندگی. بعدم خودشون قول داده بودن خونه به نامم بزنن. پس دیگه خجالت کشیدن نداره. آقا حجت کمی دست کرد. طوری شده دختر جان. اینجا بهت سخت گذشته یا از حرفای دانیال ناراحت شدی که یه دفعه بحث خونه رو پیش کشیدی؟ دست باچه گفتم نه طوری نشده. یعنی خب خودتون گفتید. منم گفتم شاید پشیمون شدید یه یادآوری کنه. نه دخترم. پشیمون چرا؟ حرفی که زدم. امروز فردا یکم سرم شلوغه. انشالله هفته آینده میریم و سند میزنم به نامت. ازش تشکر کردم و برگشتم پیش عباس. ماشینشو کنار گذاشت و اومد سمتم. اولش رفتارش واسم عجیب بود. اما وقتی خوب دقت کردم تازه فهمیدم سر صبحی چه قصد و غرضی داره. حالم بد شد. لرز به جونم افتاده بود. عباس واسه من اصلا شوهر نبود. عین یه پسر بچه بود واسم. درست عین محسن خودمون که دلم واسش میسوخت و سعی میکردم باهاش مدارا کنم. اما وقتی دستش به هم میخورد حالم به هم میخورد. اولش تقلا کردم تا از خودم دورش کنم. اما تجربه ی همون شب وحشتناک به هم نشون داده بود عباس تو همچین شرایطی اصلا قابل کنترل نیست. گریم گرفته بود. در نهایت وقتی دیدم حریفش نمیشم تمام قدرتم رو جمع کردم و هولش دادم عقب. ما درست وسط سالن بودیم و هر لحظه ممکن بود کسی از راه برسه. عباس مات و مبهوت نگام کرد. درست این بچه‌ای که عروسک دلخواهش رو ازش گرفته باشن نشست روی زمین و دو پاشو محکم به زمین کوبید و صدای فریادش بالا رفت. ترسیده لباسمو مرتب کردم و سعی کردم آرومش کنم. عباس جان بیا نقاشی بکشیم. بیا ببین یه گربه رو درخته. میخوام نقاشیشو بکشی.
عباس اما این بچه‌ها گریه می‌کرد و زبیده خانم رو صدا می‌کرد. از بدشانسی من زبیده خانم و آقا حجت انگار خونه نبودن، چون چند لحظه بعد صدای قدمایی به گوشم رسید و چشمم به دانیال افتاد. کم پیش می اومد دانیال صبح اول وقت اونجا باشه. با خجالت از عباس فاصله گرفتم و سرمو پایین انداختم. دانیال بی‌حوصله گفت: چه مرگت عباس؟ واسه چی صداتو انداختی رو سرت؟ عباس با لجبازی لگدی به میز جلوی پاش زد و داد زد: من میخوام باهاش از اون کارو کنم که مادر میگفت فقط با پوری، اما نمیذاره. مادر خودش بهم گفته بود. دلم میخواست آب بشم و برم تو زمین. دانیال سری به نشونه افسوس تکون داد و قدمی به سمتم برداشت. تمام تن و بدنم میلرزید. جوری سر تا پامو نگاه میکرد انگار تازه منو دیده باشه. چونمو با دستش بالا گرفت و برخلاف میلم سرمو کشید بالا و با جدیت گفت: مگه عباس شوهرت نیست؟ اشک نشست روی چشمم. چه اهمیتی داشت که روی کاغذ نسبت ما چی نوشته شده بود؟ نمیدونم چی شد که با این حرفش یاد روز دوم سومی افتادم که تازه اومده بودم. زبیده خانم و آقا حجت یا عقد خبر کرده بودن تا دوباره صیغه عقد و بین ما دوتا جاری کنه. آخه اون عقدی که بار اول خونده شده بود از بیخوبان ایراد داشت و باطل بود و اینطوری بود که دیگه هیچ بهونه‌ای واسه من نذاشتن. هرچند که اونا همون مرتبه اولم بدون اینکه اون عقد اولیه سندیت داشته باشه عباسو به جون من انداخته بودن. تو فکر و خیالاتم غرق بودم و یاد اون روز بودم که چطور عباسو راضی کرده بودن بله رو بده. که دانیال با خشم گفت: مگه واسه این که بیای اینجا خونه و زمین به نامت نزدن؟ پس واسه چی چموش بازی در میاری؟ گریم شدت گرفت. دانیال محکم حالم داد عقب. کنترلمو از دست دادم و افتادم زمین. که دانیال با خشم گفت: بار آخرت باشه کاری میکنی که صدای عباس از 4 دیواری این خونه بره بیرون. هرچی میخواد باید در اختیارش بذاری. بعدم جلوم روی زانو نشست و با تحقیر گفت: نه آقای من، بالات خیلی پول دادن دختره دهاتی. میفهمی؟ بیشتر از سهم الارث عباسو به نام تو زدن تا چموش بازی در نیاری و با دلش راه بیای. فکر کردی بفهمن عباس ازت چه خواسته ای داشته و تو نذاشتی؟ یه روز دیگه هم نگهت میدارن تو این خونه. از شدت شرم دلم میخواست بمیرم. دانیال که دید گریه منو داد و بیداد عباس قطع نمیشه بی‌حوصله از جا بلند شد. لگدی به ساق پای عباس زد و با خشم گفت: خفه خون بگیر دیگه. مگه قبلا بهت نگفتم هر غلطی میخوای بکنی باید بری تو اتاقت؟ آخه وسط سالن جای این کاراست. بعدم بازوی عباسو گرفت و از روی زمین بلندش کرد و اشاره‌ای به من کرد: برو تو اتاق. حقیق کنان از رو زمین بلند شدم. تو تمام عمرم اونقدر تحقیر نشده بودم. حتی شبیه که زبیده خانم اون کارو باهام کرده بود. کاش میمردم و به اون حال و روز نمیافتادم که مردی که به ظاهر برادر شوهرم بود بخواد منو بفرسته تو خلوت شوهر شیرین عقلم. دانیال جفتمونو فرستاد تو اتاق و درو بست و از پشت درو به عباس گفت: کارتو بکن، انقدرم نره نزن. انگار با حیوان داشت حرف میزد. عباس با پشت دست اشکشو پاک کرد و حریصانه به جونم افتاد. تو اون لحظه اصلا باور نمی‌کردم این عباس همون عباسی باشه که رفتارش این بچه هاست. تو اون شرایط حالت نگاهش و نوع رفتارش درست این آدمای عادی میشد. دیگه چهرش مظلوم نبود. دیگه اصلا دلم واسش نمیسوخت. توی اون لحظات چشمامو بسته بودم و از خدا مرگمو میخواستم. عباس که سرخوش از اتاق بیرون زد، صدای بسته شدن در که به گوشم رسید، پشتمو به در کردم و تو خودم جمع شدم. واسم مهم نبود که وقت داروی عباسه. واسم مهم نبود که باید داروشو با غذا بخوره و حتما الان گرسنه است. تو اون لحظه فقط دلم میخواست همدردی داشتم که برم تو بغلش و دل سیری گریه کنم. با خودم گفتم کاش یه آدرس از سوران داشتم و میرفتم دیدنش. کاش حداقل ننه نزدیکم بود و بهش پناه میبردم. آخه دوباره خاطرات وحشتناک اون شب واسم زنده شده بود. اونقدر تو حال هوای خودم بودم که نفهمیدم کسی تو اتاقه. گرمای نفسی که به گردنم خورد باعث شد وحشت زده به عقب برگردم. با دیدن دانیال که با نیشخند داشت نگام میکرد ترسیده تو خودم جمع شدم. زبونم بند اومده بود و چنان لرزشی به جونم افتاده بود که صدای به هم خوردن دندونامو میشنیدم. دانیال با یه حالت کثیفی نگام کرد و گفت: اگه میدونستم همچین لعبتی هستی محال بود بذارم دست عباس بهت برسه. داشتم سکته میکردم. تو عمرم همچین رفتاری رو از کسی ندیده بودم. رفتار عموهام با ننم همیشه سرشار از احترام بود.
جوری که هیچ وقت ندیده بودم یکیشون جلوی ننه حتی سرشو بالا بگیره. اما حالا برادر شوهر من جلوم ایستاده بود و داشت ازم تعریف میکرد. کمی نزدیکم شد، جوری که نفسای متعفنش به صورتم میخورد و زمزمه کرد عباس که چیزی حالیش نیست. حتی اگه جلوی روشم با من باشی چیزی نمیفهمه. اینو گفت و دستشو گذاشت رو پام و فشاری داد و ادامه داد. اگه دلت یه مرد واقعی خواست من در خدمتم. نمیذارم حسرت به دل بمونی. داشتم خفه میشدم. انگار یکی دست انداخته باشه و گلومو گرفته باشه. فقط تونستم با صدای خفه‌ای بگم برو بیرون. برو گم شو بیرون. وگرنه به زبیده خانم میگم. اما اون خیال نشد و دوباره ساق پامو فشار داد. اونقدر ترسیده بودم که بی اختیار کنترلمو از دست دادم و خودمو خیس کردم. دانیال اما متوجه نشد و همونطور که خیره نگاه میکرد عقب رفت. دم در که رسید چشمکی زد و بوسه‌ای از راه دور واسم فرستاد و از اتاق بیرون رفت. با رفتنش انگار راه نفسم باز شد. چنگی به ملحفه‌ای که دور خودم پیچیده بودم زدم و با گریه به تشک خیس زیر پام نگاه کردم. تمام تنم درد می‌کرد و بدتر از اون درد حقارت بود. اون روز اولین باری بود که از ته دل فروزانو نفرین کردم. فروزانی که منو به این حال و روز انداخته بود که اگه دست به دست زن برادرش نمیداد هرگز من تو این هچل نمیافتادم. از جا بلند شدم و با ملحفه‌ای که دورم بود خودمو تمیز کردم و سری لباسامو پوشیدم و با خودم گفتم همین امروز با زبیده خانم حرف میزنم. بهش میگم دانیال چی کار کرده و چیا گفته. اصلا نمیفهمیدم دانیال اون ساعت از روز تو خونه چی کار میکرد. مگه نباید صبح زود میرفت اداره؟ لباسمو پوشیدم و تشک و ملحفه خیسو برداشتم و بردم تو حیاط. روبه تو حیاط بود و داشت لباسای شسته شده رو روی بندرختی مینداخت. با دیدنم اخ میکرد و گفت اینا چیه؟ شرمنده لب گزیدم و اولین حرفی که به ذهنم رسید و به زبون آوردم. عباس خودشو خیس کرده. روبه هرسی گفت ای بابا دوباره شروع شد. لباساش کوپ است. برو لباساشو هم بیار با اینا بشورم. از کتوکول افتادم به خدا. والا خدا آدمو محتاج نکنه. واسه 2 قرون پول باید تن به هر کاری بدم. سری گفتم خودم میشورم روبه. شما زحمت نکش. روبه از خدا خواسته سری تکون داد و بی‌تعارف لگن خالی لباسا رو برداشت و رفت و با گریه پودر رو برداشتم و مشغول شستن ملحفه و روی تشک شدم. بعد جور از دانیال ترسیده بودم. در کنار ترسم میخواستم یه جوری هم ازش انتقام بگیرم. جوری که نفهمه از کجا خورده. با خودم گفتم الان مهمترین چیز واسه دانیال سر گرفتن مراسم عقدشه. اگه میتونستم اون مراسمو به هم بزنم، البته جوری که هیچ کسی نفهمه من تو این ماجرا دست داشتم، خیلی خوب میشد. انتقام امروزمو ازش میگرفتم. شک نداشتم دانیال آدم درستی نیست و اصلا اون دختر رو دوست نداره. وگرنه چطور میشد یه نفر عاشق یکی دیگه باشه اما بیا سراغ یکی دیگه و این حرفا رو بهش بزنه؟ اونم زن برادرش. اونقدر فکر و خیال کرده بودم و به ملحفه و رو تختی چنگ زده بودم که دستام کاملا بی‌حس شده بوده. با غصه لگن پر از کف و کف حوضچه خالی کردم. دلم درد می‌کرد و بی اختیار صورتم خیس اشک بود. هر بار با یادآوری حرفای دانیال تن و بدنم می‌لرزید. نیم ساعت بعد دیدم که دانیال با سرعت از ساختمون بیرون زد. نیم نگاهی به من که داشتم به ملحفه چنگ می‌زدم انداخت و با پوزخندی از خونه بیرون رفت. خیالم که بابت تمیزی پارچه ها راحت شد، خواستم آبو باز کنم و آب کشی کنم که در حیاط باز شد و زبیده خانم همراه آقا حجت با کلی پاکت خرید وارد خونه شدن. ماشینو پارک کردن و وقتی پیاده شدن تا وسطای حیاط اومده بودن که زبیده خانم انگار تازه متوجه من و صورت خیس اشکم شد. از جا بلند شدم و سلام کردم. زبیده خانم با تعجب گفت چی کار میکنی؟ چرا تو داری اینا رو میشوری؟ پس رو بابه کو؟ با صدای ضعیفی گفتم طوری نیست. حوصله‌ام سر رفته بود، میخواستم خودم بشورم. زبیده خانم اشاره‌ای با آقا حجت کرد و ازش خواست بره داخل. آقا حجت که رفت بالا خودش به هم نزدیک شد و با اخمای گره کرده گفت سرتو بالا بگیر ببینم. اشک دوباره صورتمو خیس کرد. لب گزیدم و سرمو بالا گرفتم. واسه چی گریه میکنی؟ چیزی شده؟ عباس کاری کرده؟ حقیق کنان گفتم نه. نمیدونستم گفتنش به زبیده خانم کار درستی هست یا نه. اصلا نمیدونستم در برابر شنیدن حقیقت ممکنه چه واکنشی از خودش نشون بده. خب حرف بزن دختر. واسه چی داری گریه میکنی؟ رو بابا رو صدا کنم.
دلو به دریا زدم و با صدای خفه‌ای گفتم آقا دانیال اینجا بودن. دانیال؟ اون که قرار نبود امروز بیاد خونه. دیشبم که اینجا نمون. یهو گریم شدت گرفت. با خودم گفتم مگه این زن نگفت منم عین مادرت؟ پس بذار از همین الان بهش بگم تا بعداً نگی چرا چیزی نگفتی. آقا دانیال اومده بودن. اینجا بودن. عباس تو اتاق. یعنی منو برده بود تو اتاق. من نمیخواستم. آخه اولش تو سالن بود. جلوشو گرفتم. بعد آقا دانیال گفتن بیا با منم باش. گفتن عباس که نمیفهمه. به اینجای حرفم که رسیدم گریم اونقدر شدت گرفت که دیگه نمیتونستم حرف بزنم. اما بیزار بودم از ناتوانی خودم و حرفای بی سر و تهم. زبیده خانم با خشم بازومو گرفت و گفت عین آدم حرف بزن ببینم چه مرگته. دانیال چیکار کرده؟ من تو اتاق عباس بودم. ملحفه هم دورم پیچیده بودم. اومد داخل. دست زد به پام. گفت حرفم اما با فشاری که زبیده خانم به بازوم آورد نصف نیمه موند. زبیده خانم با خشم خیره شد تو صورتم و اصلای دندونای چفت شدش غرید. خفه شو. خفه. میفهمی چی میگی؟ میفهمی داری به بچه من تهمت میزنی؟ اینو گفت و هلم داد عقب و با عصبانیتی بیشتر از قبل در حالی که سعی میکرد صداش بالا نره گفت تو چی داری که دانیال بخواد بهت دست بزنه؟ فکر کردی با این حرفات میتونی دانیالو به دست بیاری؟ به بچه من تهمت میزنی؟ یه دختر دهاتی بچه سال چی داره که بچه من بخواد بهش نزدیک بشه؟ گریم دوباره شدت گرفت. دیگه از دور گریه نفسم بالا نمیومد. اگه میدونستم زبیده خانم همچین رفتاری میکنه لال میشدم و هرگز بهش نمیگفتم. زبیده خانم انگشتشو به نشونه تهدید بالا آورد. بار آخری باشه که اسم دانیالو به زبونت میاری. یه بار دیگه بشنوم بلایی سرت میارم که از گفتنت پشیمون بشی. بعدم دوباره بازومو گرفت و کشون منو به سمت ساختمون برد. وارد ساختمون که شدیم زبیده خانم با صدای بلندی روبابه رو صدا زد. روبابه که با عجله اومد تو سالن زبیده خانم گفت دانیال امروز در نبوده ما اومده خونه. روبابه نگاهی به من انداخت. نه خانم امروز نیومدن. زبیده خانم نگاه تندی به من انداخت. بریده گفتم به خدا قسم اومدن خانم. عباس میدونه. خودش دیدش. نمیخواستم مقصر شناخته بشم. واسه همین با صدای بلندی عباسو صدا کردم. وقتی دیدم جواب نمیده خواستم برم بالا که زبیده خانم جلومو گرفت و با جدیت گفت بار آخرت باشه پوری. اینا رو میذارم به حساب بچگیت. دفعه بعدم ما هرگز همچین چیزی رو نمیبخشم. با گریه دویدم رفتم طبقه بالا. چقدر دلم میخواست برگردم ده پیش ننم. اما به اون که دسترسی نداشتم. کاش حداقل میتونستم سری به توران بزنم. تا عباس سرش گرم بود سری لباس پوشیدم و رفتم پایین. آقا حجت مشغول خوندن روزنامه بود. منو که دید از جا بلند شد و نگران گفت طوری شده دختر؟ با صدای خفه‌ای گفتم میشه منو ببرید پیش خواهرم؟ دلم خیلی واسش تنگ شده. البته اگه کاری ندارید. خدا رو شکر آقا حجت بی حرف قبول کرد. پشت سرش رفتم و سوار ماشینش شدم. انگار آدرس خونه تورانو بلد بود چون بدون حرف از کوچه پس کوچه های بالا شهر راهش رو کشیده بود به کوچه های تنگ و باریک پایین شهر. به جایی که حتی چهره آدم هم عوض شده بود. جوی آب کثیفی از وسط کوچه رد می شد و زنها جلوی در خونه ها یا سبزی پاک می کردن یا مشغول حرف زدن و غیبت کردن بودن. دلم واسه توران سوخت. با بچه‌ای توی شکمش تو چه وضعیتی زندگی می کرد. ماشین جلوی یه در کرم رنگ از حرکت ایستاد. آقا حجت اشاره‌ای به زنگ در کرد و گفت این زنگو بزن بگو با خانم آقا مجید کار دارم. خودشون صدات میکنن. چشمی گفتم و ازش تشکر کردم. اونم گفت میره و 2 ساعت دیگه میاد دنبالم. زن تقریبا مسنی در خونه رو باز کرد. یه حیاط نقلی جلوم بود و چند تا پله که راه به زیر زمین خونه میبرد. زن صاحب خونه از جلوی در تورانو صدا زد و کمی بعد چشمم به توران افتاد. با دیدن من لبخندی به لبش اومد و با قدمای بلند به سمتم اومد. محکم بغلم کرد و با شوق گفت وای آبجی دلم واسط یه سره شده بود. به خدا الان میفهمم ننه میگفت قدر همدیگر رو بدونید یعنی چی. اصلا همین که دیدمه دلم وا شد. راست میگفت. منم همچین حسی داشتم. انگار با دیدنش دنیا رو به هم داده بودن. اونم توی اون روز سختی که من از سر گذرونده بودم. با تعارف توران از پله ها پایین رفتیم و وارد خونه که نه. به قول توران وارد آلونکشون شدم. توران توی اتاق 12 متری زندگی میکرد که حتی یه پنجره کوچیکم به عنوان نورگیر نداشت.
دیوارا هم دوده زده بود و سیاه شده بود و بوی نا از همون لحظه اول حال آدمو به هم میزد. توران خیلی سریع تک لامپ زرد رنگ اتاق رو روشن کرد و دستپاچه گفت ببخشید، یکم بی‌حوصله بودم، همه چیو به هم ریختم. بعدم تون مشغول جمع کردن لباسای کپه شده یه گوشه ی اتاق شد. همه رو ریخت زیر چادری که گوشه ی اتاق بود و اشاره کرد تا بشینم. روی گلیم زوار در رفته نشستم و با غصه گفتم این چه وضع زندگی توران؟ تو ناسلامتی آبستنی. چطور میتونی اینجا دووم بیاری؟ با این حرفم اش روی صورت توران نشست و با گریه گفت میگی چی کار کنم؟ مجید میگه در همین حدثم برمیاد. گاهی میزنه به سرم برگردم ده. اونجا حداقل توی اتاق کنار مادر شوهرم اینا زندگی میکنم. اما مجید میگه نه. میگه تا این بچه دنیا نیاد و یکم بزرگ نشه نمیبرم ده. میگه نمیخوام عالم و آدم بفهمن تو عقد آبستن شدی. میگه شب عروسی شانس آوردیم که فکر کردن تو هنوز دختر بودی. مغموم نگاش کردم و گفتم پولی که بهت دادم و چی کار کردی توران؟ با اون پول میتونستید یه خونه درست درمون بگیرید. توران آهی کشید. همه رو مجید گرفت تا بندازه تو یه کاری. اما دود شد و رفت هوا. گفت یکی سرم کلاه گذاشته، پولا رو از شنگم در آورده. منم دیگه روم نشد بهش بگم. البته کلی هم حرف وارش کردم. گفتم من از خواهرم پول قرض گرفتم. حالا چطور پسش بدم؟ گفت بگو صبر کنه، کار میکنم پسش میدم. به خدا همش قصه اینو میخوردم که نتونم پول تو رو پس بدم و تو جلوی قوم شوهرت شرمنده بشی. هرچی نباشه پول کمی نبوده که. یهو سوال جوابت میکنن چی میخوای بهشون بگی؟ بگی اون همه پولو دادم به خواهرم، اونم داد شوهرشو دوست شد و رفت هوا. بهش نزدیک شدم. دستشو گرفتم و با دلسوزی گفتم گریه نکن آبجی. تو آبستنی، بار شیشه داری. هرچی پول بود فدای یه تار موی خودت و بچت. زبیده خانم اون پولو داده بود به من. ازم هم حساب پس نمیگیره. بعدم دست کردم از تو کیفم، هرچی پول داشتم و در آوردم و جلوش گذاشتم. این پیش خودت باشه توران. لازم نیست شوهرت چیزی بفهمه. یه وقت خوراکی هوس کردی یا خواستی واسه بچت خرید کنی، از این پول خرج کن. هر وقت هم کم داشتی به هم بگو. توران شرمنده سری تکون داد. وضعیت زندگیش واقعا افتضاح بود. یه یخچال کوچیک گوشه ی اتاق بود که وقتی توران درشو باز کرد تا واسم یه لیوان آب بیاره دیدم که کل یخچال خالیه. خیلی نگران توران و بچه‌ی تو شکمش بودم. ناخودآگاه به خاطر شرایط زندگی خودم نسبت به توران احساس مادرانه داشتم. حس می‌کردم باید تا جایی که در توانمه کمکش کنم و نذارم سختی بکشه. 2 ساعتی پیش توران موندم و بهش قول دادم زود به زود بهش سر بزنم. بعدم با شنیدن صدای بوق ماشین سریع از جا بلند شدم. دم رفتن توران دوباره موضوع خونه رو پیش کشید و گفت پوری، وضعیت زندگی منو می‌بینی؟ 4 روز دیگه این بچه به دنیا میاد. به نظر تو میشه تو همچین اتاقی بچه نگه داشت؟ تو رو خدا اگه راه داره و میتونی به پدر شوهرت بگو خونه ای که قولش رو دادن و به نامت بزنن. یه اتاقش هم به ما اجاره بدی، باز وضعیت ما از اینجا بهتره. به خدا دلم پوسی تو این یه وجب جا. واسه یه دست به آب رفتن باید کلی پله بالا پایین کنم. همش زیر دلم درد میکنه. میترسم بلایی سر بچم بیاد. با شنیدن دومین صدای بوق سرسری با شیء گفتم و به سرعت به سمت کوچه رفتم. آقا حجت بود که دم ماشینش ایستاده بود و کلی پاکت خرید جلوی ماشینش بود. تا منو دید اشاره کرد در حیاطو نبندم. با تعجب نگاش کردم. جلوی چشمای متعجب من خریدار رو برد تو حیاط. از برنج و حبوبات و شکر و آرد گرفته تا نون و پنیر و تخم مرغ و مواد شوینده و کلی مواد دیگه. حتی گوشت و مرغ هم خریده بود. توران گل از گل شکفته بود و مدام تشکر میکرد. اما من اصلا حس خوبی به کاری که آقا حجت کرده بود نداشتم. نمیدونم چرا احساس میکردم اینجوری میخواد منو مدیون کنه. کمک کردم تا توران وسایلو ببره تو اتاقش. تورانم مدام ازم تشکر میکرد. اینقدر ذوق کرده بود که رو پاهاش بند نبود. کارم که تموم شد دوباره ازش خداحافظی کردم و سوار ماشین آقا حجت شدم. تو راه برگشت بودیم که آقا حجت گلوی صاف کرد و گفت من از زبیده شنیدم امروز چه اتفاقی تو خونه افتاده. با شنیدن این حرف با خجالت سرمو پایین انداختم که گفت ببین دخترم، من بهت قول میدم خودم با دانیال صحبت کنم. گوششو میپیچونم تا دیگه همچین خبطی نکنه. تو هم حواستو جمع کن. دانیال کلید داره. ممکنه هر ساعتی از روز سر و کلش پیدا بشه. پس باید حواست به پوششت و احیانا به رابطت با عباس باشه. اگه تو اتاقی و لباست نامناسبه درو ببند.
به هر حال اونم مرده. میفهمی چی میگم؟ جوابشو ندادم. چون اگه دهنم باز میکردم فقط گریه میکردم. من درستش میکنم دخترم. دانیالو میارم جلو تا ازت معذرت خواهی کنه. تو هم گذشت کن. بذار به حساب جوونی و نادونیش. بالاخره اون هم جوونه. چی بگم؟ هر چی بگم تو پسر بالاست. بابت خواهرتم خیالت راحت باشه. تا زمانی که تو نذاری آب تو دل عباس تکون بخوره، منم نمیذارم آب تو دل خواهرت تکون بخوره. یکم که بگذره، خودم یه خونه درست و حسابی واسهشون اجاره میکنم. فقط خیالم باید از بابت عباس راحت بشه. با خودم گفتم پس خرید کردنش واسه تورام بی دلیل نبود. به قول ننه سلام گرد بی طمع نبود. کمی که گذشت و تونستم به خودم مسلط بشم، با صدای خفه‌ای گفتم اون خونه‌ای که قرار بود بنامم کنید. اگه بشه زودتر کاراشو انجام بدید خیلی بهتره. یعنی روز اول نمیدونستم سازش با عباس و زندگی کردن تو اون خونه اینقدر سخته. وگرنه 100 برابر اینم به نامم میزدید، تن به این زندگی نمیدادم. هرچند که راهی پیش پامون نذاشته بودید غیر از این کار. یه جورایی میخواستم غیر مستقیم منم عین خودش حرفمو بزنم. آقا حجت سری گفت چش دخترم. تو اولین فرصت میریم خونه‌ای که 2 کوچه پایین‌تر از خودمون هست و قولنامه میکنیم تا تو هم خیالت راحت بشه. دیگه تا رسیدم به خونه هیچ حرفی نزدم. سر شام بود که رسیدیم. زبیده خانم با دیدن من کنار شوهرش رو ترش کرد و غرغر کنان گفت معلوم هست کجایی؟ از وقتی رفتی عباس 1000 بار اسم تو برده. همه رو کلافه کرد دیگه. رباب تازه شامشو برده. سهم شام تو بردار و برو بالا پیشش. دانیالم سر میز بود. با وقاحت سر زده بود به صورت رنگ پریده من. جوری ازش ترسیده بودم که نمیتونستم از سر جام تکون بخورم. آقا حجت تشری به دانیال زد و گفت تو مگه خونه سبا نداری؟ پس چرا جدیدم 24 اینجایی؟ با قدمای لرزون به سمت آشپزخونه رفتم. صدای اعتراض زبیده خانم اما به گوشم رسید که میگفت وا چی کارش داری حجت؟ بچه اومده یه لقمه غذا بخوره. دانیال با سرخوشی گفت مراسم خواستگاری رو هماهنگ کردم. فردا شب ساعت 8 شب. یه شبم شما باید دعوتشون کنید. فقط جایی که این پسر نباشه آبرومونو ببره. با بغض رفتم بالا. عباس داشت شام می‌خورد و من اونقدر خسته بودم که ترجیح دادم بدون خوردن شام برم بخوابم. اما چه خوابی؟ اونقدر فکر و خیالات آشفته تو سرم بود که خوابیدن رو برام سخت کرده بود. چشمام که میرفت رو هم انگار وارد یک کابوس میشدم. فردای اون روز از اول صبح زبیده خانم در تکاپوی خواستگاری بود. شوهر ربابه که تو باغ کار میکرد و فرستاده بود از چند تا شیرینی فروشی معروف شهر شیرینی بخره تا زبیده خانم تست کنه و در نهایت بهترین شیرینی رو انتخاب کنه. خودش هم مدام تو اتاقش داشت لباسای جور و جورش رو امتحان میکرد و هر از گاهی هم از من که بی‌حوصله روی مبل نشسته بودم و یک کتاب الکی ورق میزدم نظری میپرسید. دروغ چرا؟ از حسادت داشتم خفه میشدم. داشتم واسه دانیالی زن میگرفتن که من روزی فکر میکردم نامزد منه و مدام تو سرم صدایی میگفت اینا تو رو لایق پسر مهندسشون ندونستن. تو رو گرفتم واسه پسر شیرین عقلشون تا عمر داریم باید همچین مردی رو تحمل کنی. دخترها مشغول بحث کردن سر مدل مو و آرایش صورتشون بودن که زبیده خانوم با اخمای درهم وارد سالن شد و گفت مینا تو گردنبند یاقوت من رو ندیدی؟ به این کت و دامنم خیلی میاد. مینا شونه‌ای بالا انداخت و گفت نه من چیکار گردنبند تو دارم؟ زبیده خانوم برگشت تو اتاق و چند دقیقه بعد کلافه اومد بیرون و ربابه رو صدا زد. ربابه که نفس اون بالا اومد زبیده با خشم گفت طلاهای من نیست ربابه. اول فکر کردم فقط گردنبند یاقوتمه، ولی چند تیکه از طلاهای ارثی مادرم هم نیست. کی در نبوده من رفته تو اتاقم. ربابه با طعنه نگاهی به من انداخت و گفت والا خانم من 15 ساله پیش شما کار میکنم. کی دیدی تو این خونه چیزی گم بشه؟ ببینید کی تازگی آمده تو این خونه. اونو سوال جواب کنید. با تعجب نگاش کردم. علنا داشت به من تهمت میزد. واسه همین حق به جانب گفتم چی میگی ربابه؟ میفهمی به کی داری تهمت میزنی؟ من عروس این خونم. چرا باید همچین کاری کنم؟ زبیده خانم اما با شک و تردید نگام کرد. بغض گلومو گرفت و گفتم دوستای عزیز و مهربونم، یک دنیا ممنونم که تا پایان این قسمت همراه هم بودید و خوشحال میشم اگه نظراتتون رو در مورد این قسمت توی کامنت ها با ما به اشتراک بذارید.